سلام بچه‌ها، منم ایران و خوش اومدیم به یه ویدیو آموزنده دیگه. بچه‌ها امروز یه ویدیو آموزشی از یوتیوب داریم و قراره که بهتون یاد بدم چطوری میتونیم بیایم لینک شبکه‌های اجتماعیمون رو هم در بخش about چنلمون و هم در پایین چنل آرت چنلمون قرار بدیم و چه تنظیماتی دارن، چطوری میشه این لینک ها رو در اون قسمت ها قرار داد و خلاصه اصلا چطوری میشه از این قابلیت استفاده کرد. قراره که توی این ویدیو بهتون یاد بدم. اگه میخواین این رو یاد بگیرین که چطوری میشه این کار رو انجام داد، حتما ادامه ویدیو با من همراه بشید. حالا بریم یه آیتمی مشاهده بکنیم و برگردیم بیایم آموزشمون رو شروع بکنیم. بریم و بیایم. بچه قبل از شروع آموزش اگه چنل ما رو سابسکرایب نکردیم و میخواین درباره موضوعهای یوتیوب، فتوشاپ و ادیت فیلم اطلاعات بیشتری به دست بیارین، حتما پیشنهاد میکنم که چنل ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله‌اش هم فعال بکنین که وقتی من ویدیو آپلود کردم برای شما نوتیفیکیشن ویدیو ارسال بشه که بیاین ویدیو رو تماشا بکنین و بعد اینکه سابسکرایب کردین یه لایک بکنین که یه حمایتی از من کرده باشیم. بعد اینکه لایک کردین یک کامنت انگلیسی هم بذارین که حسابتون نپره و همیشه تو چنل ما عضو باشین. لینک سایر شبکه‌های اجتماعی هم توی دیسکریپشن هست، اگه خواستین میتونین برین اونها رو هم چک بکنین. خب الان بریم پی سی و آموزشمون رو توی سایت یوتیوب شروع بکنیم. خب بچه‌ها ما برای این کار ابتدا وارد یوتیوب استودیو چنلمون میشیم و بعد وارد شدن به یوتیوب استودیو چنلمون از این قسمت سمت چپ بخش کاستمایزیشن رو انتخاب میکنیم. در این صفحه که برای ما باز میشه این بالا سه تا گزینه وجود داره، یکی لی اوت هستش، یکی برندینگ هستش، یکی هم بیسیک اینفو هستش که گزینه سوم یعنی بیسیک اینفو رو میزنیم و میایم پایین و میرسیم به این بخش لینکس. در این بخش لینکس شما یه همچین چیزی مشاهده میکنیم ولی این پوشه ها بر شما خالیه، این باکس ها بر شما خالیه چون که لینک قرار ندادیم. خب شما اینجا دو تا باکس رو میبینین، یکی این هستش، یکی لینک تایتل یعنی اسم اون لینک، مثلا کدوم شبکه اجتماعیتون هستش، مثلا تلگرامتون، اینستاگرامتون یا دیسکوردتون یا کدوم صفحه هستش که اسمش رو اینجا مینویسید. بعد اینجا تو پارانتز نوشتی که required یعنی باید بنویسین، حتما باید اسم این رو بنویسین. بعد روبروی این باکس یه باکس دیگه وجود داره که نوشته URL یعنی اینکه اون لینک چی هستش که اینجا باید کپی پیست بکنین یا میتونین اینجا بنویسین که میگه که خب اینم اجباریه باید بنویسین توی این باکس نوشته. خب ما الان قرار دادیم مثلا ما میخوایم دو تا اضافه بکنیم، دو تا باکس لینک اضافه بکنیم، مثلا شبکه‌های اجتماعیمون اینجا جا نشدن. اینجا شما میاین این پایین این باکس های بخشی هست به نام added link که این رو اگه بزنین یک باکس جدید باز میکنه که میتونین اینجا بنویسین. اگر هم خواستین پاکش بکنین این باکس رو کافیه که روی این ریموو بزنین و خودش پاک میشه. برای جابجایی این لینک ها، این باکس ها کافیه که روی این دو خطی که کنارشون هستش سمت چپشون هستش موستون نگه دارین و یا بالا بکشین یا پایین، این باکس ها خودشون جابجا میشن و گفتم دیگه هم نخواستین میتونین اینجا ریموو رو بزنین حذف میشن و اینا تنظیماتش هستش. خب تنظیمات زیادی نداره. پایین این قسمت یه بخشی داریم به نام لینکس بانر یعنی لینک هایی که در بخش چنل آرت نشون داده میشه. این بخش لینک در قسمت about چنلتون نمایش داده میشه و این بخش لینک آن بانر میگه که کدوم یک از این لینک ها رو میخواین که تو چنل آرت چنلتون ما قرار بدیم. اگه این باکس رو بزنین برای شما چیزهای مختلفی اینجا وجود داره، میگه که فرست لینک یعنی اولین لینکی که اینجا وجود داره رو بعداً بذار توی چنل آرت یعنی در این قسمت چنلتون. خب بعد میگه که first دو لینک اول، 3 لینک اول، 4 لینک اول و 5 لینک اول. من خودم گذاشتم یعنی چون که کلا 5 تا لینک دارم و همشو گذاشتم توی صفحه اول چنلم. خب این هم از این
بعد دیگه تنظیماتی نداره اینجا. و یه نکته‌ای هم که وجود داره اینه که هر لینکی که اول قرار بدین اینجا سمت چپ قرار میگیره. یعنی من اینجا اول مای اکانت هم هستش، یعنی اکانت شخصیم هستش، بعد اون یکی صفحه هستش و اینجا هم به این ترتیب هستش. یعنی اول هر لینکی بذارین در این چنل آرتتون سمت چپ نشون میده، یعنی اولین لینک سمت چپ قرار میگیره. و یه نکته پایانی رو هم بگم، وقتی این کار رو بکنین در بخش about چنلتون اگه بیایم پایین‌تر اینجا اون اسمایی که نوشتیم برای لینک ها اونا نمایش داده میشه و خود لینک خب نمایش داده نمیشه. و اگه کسی روی هر یک از این کلمه ها کلیک بکنه وارد اون لینکی میشه که شما قرار دارین. مثلا اگه من تلگرام رو بزنم وارد چنل تلگرامی کلووید میشه، یا حالا دیسکورد رو بزنم همینطور. و به این شکلی که شما میتونین لینک هاتون رو قرار بدین. چیزی نداره که بهتون بگم. همین بچه این ویدیو هم به پایان رسید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و زنگولش هم فعال بکنین. یه کامنت هم بذارین که حسابتون نپره. 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که حتما برین اونها رو هم چک بکنین که به دردتون میخوره و مفید هستن. دیگه مطلبی باقی نمونده. شما رو به خدا میسپارم تا دیدار دیگه. بدرود.